مدت 5-6 سالم به باد رفت. نزدیک 3 شبه، من اومدم یه ذره باهاتون صحبت کنم. جالبه و دوست دارم که بشنوید حرفامو، چون خیلی دلیه و هرچی که تو دلمه، یعنی میخواستم بذارم بعدم فیلم بگیرم یکی دو روز دیگه، ولی گفتم الان میخوام فیلم بگیرم که حس واقعیمو بگم بهتون و اینجوری نباشه که فردا هی بهش فکر کنم، هی چه میدونم خود واقعیم نباشم که بخوام این حرفا رو بزنم. من داشتم کامنت های یوتیوب همون میخوندم، همین چند تا پست اخیری که گذاشتم و خیلی دیدم که دارم هیت میگیرم بی دلیل. چند تاشم میذارم اینجاها براتون، هیت های بی دلیل. آخه اصلا چه دلیلی داره که یکی بیاد این حرفا رو بزنه؟ چی میشه که میتونن بیان این حرفا رو بهت بزنن؟ بعد خیلی با خودم فکر کردم، اولش واقعا ناراحت شدم. خب مگه میشه تو اصلا خودتون رو بذارین جای من؟ شما یک آدمید، یک انسانید، احساس دارید، هر چقدرم بگید آقا برام مهم نیست، اگه بخواد یکی به یه چیزی بگه برام اصلا مهم نیست، اوکی، تا یه حدی مثلا اوکیه دیگه. خب مثلا میگه حالا طرف، ولی وقتی میای تو فضای مجازی باید خیلی جنبت بالا باشه و من الان 7-8 سال 10 سال حدودا تو فضای مجازی فعالیت دارم و جنبم خیلی بالا، یعنی خودم رو آماده میکنم همیشه واسه یه سری از حرفا. اصلا این ملاک نیست که الان حس من چیه و من خوشحالم، ناراحتم یا برام مهم نیستی هست، ولی میخوام بهتون بگم که چی میشه که بذارید میکروفونم بیارم. آره، میخواستم بگم که چی میشه که آدما به خودشون اجازه میدن حتی تو فضای مجازی یوتیوب، اینستاگرام، حالا فرقی نمیکنه هر جا، بیان بهت هیت بدن. چقدر میتونی تو سنگ دل باشی، چقدر میتونی بد باشی که بیای یه چیزی که اصلا به تو مربوط نیست یا یه چیزی راجب ظاهر من، راجب بینی من، راجب هیکل من، راجب قیافه من، راجب قبقب من، راجب هر چیزی از من یا هر کس دیگه بیای نظر بدی و نظر بده ولی هیت نده. اینکه یکی میاد میگه که حالم از قیافت دیگه به هم میخوره چون دماغ تو عمل کرد، چرا؟ چتونه؟ چی مشکلتون؟ این فقط من هرچی عمیق‌تر فکر میکنم به این نتیجه میرسم که یعنی به خاطر اینه که طرف داره هرس میخوره. نمیدونم، هرس داری میخوری منو میبینی، حالا نمیدونم حسودی میکنی، نمیدونم به چی واقعا هست. بعد با خودم میشنم میگم به چی حسودی میکنم، مثلا حالا چی تو من دیدن که میان از، حالا نمیخوام اسمشو بذارم نقص یا عیب، ولی عامیانش همیشه مثلا میان از نقصهای من یا از عیبهای من. من اصلا عیب نمیبینم، حالا توپولی، چاقی، چه میدونم هرچی، لاغری، نقص نمیبینم. با آقا هر کسی تو زندگیش یه چرا فکر کردین که همه باید ساعت شنی باشن؟ چرا فکر کردین که همه باید تمیز باشن، نمیدونم مرتب باشن تو خونش؟ براتون مهم نیست که طرفی که یه ذر دلم شکسته از حرفتون، نمیخواستم اصلا اینجوری خودم نشون بدم، من فقط میخواستم میمیکم با هم حرف بزنیم، ولی صبر هر آدمی تا یه جایه، از یه جا به بعد دیگه اون آدم سابق نمیشه. من واقعا اوکیم، اصلا مشکل با این موضوع ندارم که آقا یکی بیاد نظرشو بگه یا هر چیزی، ولی حتی اونایی که الان هیت میدن و دارن این ویدیو رو میبینن،
مطمئنن الان میان پست زیر همین پست دوباره می نویسن که آره گریه کن فلان، دوباره هیت میزن. اینو مطمئنم چون چند ساله توی این فضا هستم، ولی اومدم الان با خود واقعیم. اگه فردا این ویدیو رو میگرفتم قطعا گریه نمی کردم، چون با خودم حلش می گردم. من آدم دیم که خیلی قویم و حلش می کنم سریع این جور چیزا رو تو خودم، و فردا دیگه یادم میره. ولی میخوام اینو بهتون بگم، چند وقت پیش یه دختر تو اینستاگرام همین چند روز پیش به اسم حالا ویدا افشان خودکشی کرد به خاطر حرف مردم و خودشو کشت، اون زندگی رو پایان داد. چقدر میتونید سنگدل باشید که بخواید یه حرفایی بزنید که یکی به زندگیش پایان بده، حتی اگر اون دختر بدترین باشه، چنم خراب باشه از نظر شما، که اصلا به کسی ربطی نداره. واقعا هر کی یه زندگی داره. من دوست داشتم بیام خودم و روزام و حس خوب و بدم با شما شیر بکنم. حالا چون شما تو فضای مجازی فعالیت ندارید، پس بنابراین حق دارین که به کسایی که تو فضای مجازی فعالیت دارن، بلاگر، اینفلوئنسر یا هر چیزی، هیت بدین یا انرژی منفی بدین. چرا واقعا؟ من واقعا خودم رو همین جوری که هستم دوست دارم، چون هیچ کس تو زندگی من نبوده که بدون من چه مشکلاتی رو پشت سر گذاشتم. هیچ کس، حتی خانوادم، و نمیتونن با کفشای من قدم نزدن که بدونن من چه زندگی داشتم که حالا الان اینم، و هیچ مشکلی با این موضوع ندارم. من بر بهتر شدن خودم، حالا چه ظاهری چه هر چیزی، هر روز دارم تلاش میکنم. یه سری اومده بود و گفتم وای به چنلت عوض شده، و قبول دارم عوض شده بود. یعنی من واقعا پاره شدم به معنای واقعی تو این یک سال اخیر. هزار برزه، آخه هیچ دختری توی سن 25 سالگی 26 سالگی پاش به اطلاعات، پاش به جاهایی که خیلی اتفاقای بدی برات میفته، خیلی هیچ وقت نمیتونی خودتون جای من و هزار نفر دیگه بذارید. شما تو خونه نشستین فقط یه گوشی دارین دستتون، و وقتی که حالتون خوب نیست یا از جای دیگه ناراحتی میان، یکی رو میبینین، حالا از رو حسادت، از رو حسن بعدتون میاد، از طرف میان یه چیزی مینویسین، و واقعا اون طرف فقط کامنت شما رو نمیخونه، خیلی از آدم هم مثل شما هن و مشکلاتشون رو میان خالی میکنن سر کسی که میبینه. حالا یه ذره داره پیشرفت میکنه، یه ذره کلیپش وایرال شده، و اون شخص یک پیام رو نمیبینه که حالش این میشه. 100 تا پیام ممکن تو روز براش بیاد، شاید 1000 تا پیام براش بیاد، از 1000 تا فقط 100 تاش هیت باشه، ولی اون 1000 تا رو نمیخونه. مثل منی که الان داشتم کامنت های یوتیوب رو میخونم و میدیدم که چقدر آدم بهم حس خوب دادن، چقدر حرفای قشنگ زدن، و فقط 5-6 تا دونه کامنت منفی خوندم و حالم این شد. من ببخشم و هر کس دیگه ای ببخشه، واقعا اون بالا سری نمیبخشه. این گریه های من به خاطر اینه که به خاطر 4 تا پیام و هیت هایی که الان خوندم نیست. این حال بد من 1000 تا چیز دیگه است، که 1000 تا فشار روانی دیگه است که رو منه، و به اینجام رسیده، و قشنگ اینجوریه که دیدی یه لیوانی رو پر میکنی انقدر دیگه جا داره، و اگه کم کم اون آب بهش اضافه بشه لبریز میشه. این کامنت ها، این نظرات مزخرف، این چیزایی که هر کی از دل رودش در میاره میگه بدون این که اصلا فکر کنی که چه حالی میشی، تو واقعا اون لیوانه رو لبریز میکنه. انقدر بد نباشیم. همین الان که میخوای کامنت هیت برای من یا کس دیگه بنویسی، خدایی با خودت فکر کن این حالی که من الان دارم و خیلی های دیگه بدتر از اینو دارن، با 4 تا کامنتی که هست چجوری میخوای جوابشو بدی؟
شاید الان مسخره کنی با خودت بگی آره پس تو فضای مجازی گذاشتی ما حق داریم هر جور میخوام رفتار کنیم، واقعا این نیست، تو داری خودتو گول میزنی عزیز دلم. من اصلا متنفر نمیشم هیچ وقت از اونایی که بهم هیت میدن یا حس بد میدن، وای به منفی میدن، حرفایی میزنن که نمیتونم، چرا نمیتونم متنفر باشم، نمیتونم بدم بیاد. تنها چیزی که انجام میدم اینه که بلاکش میکنم که دیگه نتونن برام هیت بنویسن که حالمو بد کنن. نمیدونم این ویدیو رو فردا بذارم یا نه، چون حس میکنم که موقع ادیتش اینجوری هم که نه نذار، بذار نبینن روی واقعی تو که حالت بد شده، ولی منم آدمم واقعا و به شدت ناراحت میشم از حرفاتو. من همش فکر میکنم که فقط تو اینستای که به همه هیت میدن به هر دلیلی و تو یوتیوب خیلی اوضاع بهتره، ولی هیچ فرقی نمیکنه، فضای مجازی کلا اینجوریه و تو باید اینجوریه که یا تو فضای مجازی فعالیت نکن که هیت نگیری، یا اگه میخوای فعالیت کنی حقته که هیت بگیری. اصلا هیچ قانونی وجود نداره که اصلا هیچ جا نمیتونی بری بگی آقا این به من توهین کرده، چطور تو خیابون به یکی فحش بدی، نمیدونم دیه داره پول باید بدی، ولی تو فضای مجازی اینجوری نیست و کلی حال بد واسه آدم هست. اونایی که میگین آقا مفتی داری پول در میاری، آره مفتی دارم پول در میارم، مفتی دارم فعالیت میکنم، اصلا هیچ تلاشی نمیکنم. دنیا به نظر من سخت ترین کار دنیا که تو بخوای ازش پول دری فعالیت کردن تو فضای مجازیه. اون انرژی که بهت میدن، اون وایب و هیتایی که بهت میدن، وایب منفی که بهت میدن، اینجوریه که روح تو خورد میکنه و هیچ کاری سخت‌تر از این نیست که تو بخوای روح تو دوباره درست بکنی و حال خوب بدی بهش. وای به کانال عوض شده، چون من هزار تا مشکل داشتم، درآمد و شغلی که شغل منه، شاید هم جا نفسازی تو کل دنیا بلاگری، فعالیت تو فضای مجازی یه شغل خیلی بزرگ و مهمه، مثل پزشکی، مثل هزار تا چیز دیگه، تو ایران جا نیفتاده و فکر میکنم هر کی یه گوشی دستش رو از خودش فیلم میذاره هیچ هنری نداره یا هر چیزی، نمیدونم واقعا، ولی این شغل منه و من شغلم رو دست دادم، هیچ درآمدی نداشتم، یوتیوب هم ازم گرفتن، هزار تا مشکل کشیدم وقتی که این هیچ دسترسی به پیجام نداشتم. اتفاقای بدتر افتاد، حضوری رفتم جاهایی که حتی شما تو خوابتون هم نمیدین که چه بلایی سرمون بردن یا هر چیزی. وای به کانال عوض شده و خاطر اینکه هیت میگیرم سر چیزایی که به خودم مربوطه، سر ظاهرم، سر هر چیزی که شخصیه خب و من با شما به اشتراک میذارم و وای به کانال عوض شده به خاطر اینکه دیگه اون انرژی منفی رو از یه جایی نگرفتم و من اون موقع نیاز داشتم که از شما انرژی منفی نگیرم و انرژی مثبت بگیرم، چون حالم خراب بود، چون کارم از دست داده بودم، چون همه چی از صفر شد و من دوباره استارت زدم. من پیج 250 کایمو با 1000 تا پست از دست دادم و پیجی که به من پس دادم بعد 6 ماه یه پیج صفری بود که هیچ پستی توش نبود. زحمت 5-6 سالم به باد رفت. بحث من این بود که بهتون بگم واقعا برای آدم های بهتری شدن توی این دور زمونه هنوزم دیر نیست. یعنی اگه تا الانم یه هیتر بودی واسه بقیه، واسه هر کسی، حالا به خاطر هر چیزی، خواهش میکنم اگه با دیدن این ویدیو یکم دلت
اینجوری شد که تو الان اشتباه میکردی، واقعا هنوز هم دیر نیست. نه برای من، بلکه واسه هر کس دیگه که تو اینستاه، چون واقعا حرفا خیلی دل میشکنن و ممکنه صدمات جبران ناپذیری به اون طرف بزنن. وقتی روح یکی رو میشکنید با حرفاتون، مطمئن باشین خیلی بدترش به زندگیتون برمیگرده و اگر یه اتفاق بد، یه مشکل بدی براتون پیش بیاد، مطمئن باشین که از همین هاست، از این دل شکوندن هاست. هیچ وقت دل کسی رو اینجوری نشکنین که حالش این بشه و وای به منفی بگیره. من الان این پست تولدم گذاشتم و خب خیلی از کامنت ها رو پاک کردم و با خودم اینجوری میگفتم که نمیخوام کامنت ها رو ببینم، همه رو ریپورت میکنم و ریموف میکنم که نبینم. و همین الان دارم براتون ویدیو میذارم و احتمالا این ویدیو رو اگه باش بتونیم کنار بیام که بذارم، فردا آپلودش میکنم. نمیدونم، حس میکنم مثلا نمیتونم ادیتش کنم، چون دوست ندارم که بشینم دوباره این حال بدمو ببینم. و میدونم که الان خیلی از خانواده و دوستان و اینا میبینن و اصلا دوست ندارم این روی منو هیچ کس ببینه، چون من همیشه دختر خندون و شاد و قوی بودم، یعنی هستم از دیدگاه خیلی ها و حتی مردم و حتی غریبه ها، و اصلا دوست ندارم که این حالت منو ببینن و راجبش قضاوت کنم که بابا حرف مردمه دیگه. آره حرف مردمه، ولی وقتی تعدادش زیاد باشه تو فکر میکنی آره لابد یه مشکلی داری، لابد تو بدی، لابد تو کافی نیستی، لابد واقعا بدی، لابد واقعا اون چیزایی که مردم میگن هستی و اصلا به اون کامنت خوبا و حرف خوبایی که خیلی زیاد تر تعدادش آدم فکر نمیکنه. همیشه بار کلمات منفی سنگین تر و یه جورایی بیشتر تو ذهن آدم میمونه حتی اگه کم باشه تعدادش. خواستم بهتون بگم که تموم کنید، واقعا هر وقت که میخوام یه منم خب آدمم و اینجوری هم که خب بعضی اوقات یه چیزایی بیرون رو مخم، یا یه وقتایی قبلا اینجوری بودم که آره منم شاید دوست یه چیزی میدیدم که دوست داشتم تو کامنت ها به یکی هیت بدم یا یه چیزی بدی واسش بنویسم. هر وقت که اینا رو دیدم و این کارو کردم قبلا، الان به این نتیجه رسیدم چون خودم تو این وضعیت قرار دادم و خدا منو جوری تو این وضعیت قرار داد که بفهمم آقا اگه بچه بودی و این کارو کردی، الان اگه آدمیه دیگه، حس بدی از یه ویدیو گرفتی یا هر چیزی تو فضای مجازی، یک 30 ثانیه به حرفی که میخوای بزنی فکر کن و به اون شخصی که پشت اون گوشی نشسته اون برای دنیا، حالا یا هر شهر دیگه یا حتی ممکنه هم شهریت باشه، حال اونو با خوندن اون کامنت فکر کن، که یعنی یه جوری فکر کن که اون برات این کامنت رو گذاشته و ببین حال تو چجوری میشه. اگه حالت بد شد هیچ وقت اون کامنت رو نذار و ننویس، همیشه اینجوری فکر کنیم بهش که ببینین اگر من راجب شما این حرف رو بزنم و بهتون اینو بگم و این تعدادش زیاد باشه، مثلا 100 نفر مختلف بهت بگن، حال چجوری میشه. من اومدم یه ویدیو از ولاگ گذاشتم، یعنی هوم تور گذاشتم و من اینم، من آدمی نیستم که همیشه خونم ترتمیز باشه، کابینتام تمیز باشه، همه چیز سر، من همینم، همین بودم از اول و دلیلی نداره که بخوام تو فضای مجازی تغییرش بدم، فیک و دروغیم باشه و میام همونو شیر میکنم. و یکی برام نوشته بود که حداقل به خاطر ویدیو کابینتاتو مرتب میچیدی و خوشگل میچیدی، اونا اصلا با چه اعتماد به نفسی ویدیو گذاشتی از خونه؟ یه خونه معمولیه، اونایی که ولاگای هوم تور میذارن خیلی شیک و با کلاس و پول دارن و همه چیشون با سلیقه است.
از لحاظ من اینطور نیست و این چیزی که تو ذهن شماست که همه باید با کلاس و پولدار و سلطنتی باشه و همه چیز فیک باشه، این تو ذهن شما بخدن که همه اینجوری بودن، همه بلایه رو همه آدم اینجوری بودن، ولی من اینجوری نیستم، نه تو زندگی واقعیم نه تو مجازی، خود خودم هم. همینجور که تو مجازی هستم تو واقعیت هم همینم، اگه تو مجازی میخندم که کسی گریه همو نبینه، تو واقعیت هم همینم که الان پدرام خوابیده اون بر و من اومدم در اتاق بستم که نبینم که حال من چجوریه، ولی هیچ وقت نمیفهمه، حتی ویدیو هم نمیبینه که بفهمه من یه همچین حالی داشتم و یه همچین آدمی هم. نمیدونم چی بگم، میگم امیدوارم همه حرفامو زده باشم، ولی این حال بدی که الان دارم و مدیون شما هستم. نمیخوام بگم ایشالله یه روزی توی دنیا تقاسشو پس بدیم، اصلا از این وایب خوشم نمیاد که بخوام یکی رو ناله و نفرین کنم، ولی ایشالله که خدا اونقدی بهتون انرژی مثبت، انقدی خوبی تو دلتون بذاره، این سیاهی رو از دلتون پاک کنه که زندگیتون انقدر خفن و خوب باشه که حال دلتون خوب باشه که بیاین انرژی مثبت بدین به یکی که بی انگیزه هست، حالش بده، حالشو خوب بخوان که ناجی یک نفر باشین، نه اینکه اونو ببرین و تو اون مادر یا خفش کنین، کسی که شنا بلد نیست و حالش بده ببرین خفش کنین. همین آرزو رو براتون دارم و همین، خیلی دوستتون دارم. اگه تا اینجای ویدیو رو دیدین دیگه دوست دارم که تو کامنت ها هم صحبت کنیم و میدونم که خیلی هاتون میخواییم بگین که اقوان ناراحت نباش و اینا، ولی واقعا میدونم که فردا حالم خوب میشه و این هیت دادن و این ویدیوی من هیچ اصلا فایده ای نداره، چون ویدیوها انقدر وایرال میشن و افراد جدید میان و حرفای من اصلا برشون اهمیتی نداره و به راهشون ادامه میدن، ولی اگه با دیدن این ویدیو حتی 5 نفر حتی 2 نفرم دیدگاهشون عوض بشه، خیلی برای من ارزشمنده واقعا. برای من دیگه میرم صورت هم میشورم، یه پلوم نفهمه. دوستتون دارم. همین، اگر میبینید که قیافه من، هیکل من، دماغ من بعد عمل با میلتون نیست، دوستش ندارید، طرز حرف زدنم یا هر چیز دیگه ای، یا بلاکم کنید یا نبینید ویدیو هامو، دلیلی نداره تا آخر بشینید ویدیو هامو ببینید و هیت بدین، واقعا چه تو اینستا چه تو یوتیوب من اصلا ناراحت نمیشم و چیزی ازم کم نمیشه، از شما هم چیزی کم نمیشه و حالتون واقعا خوب میشه با ندیدن من، پس این کار حتما بکنین، از خودتون دریغش نکنین. دوستتون دارم همه تونو خیلی زیاد. یه چیزی در مورد بینیم و ظاهر بینیم اینجوریه که خیلی خوب هیت میگیرم الان در مورد بینیم، خواستم بگم که من واقعا دوستش دارم، هر جوری که هست واقعا دوستش دارم و انتخاب خودم بوده و هر وقت خودم تو آینه میبینم بیشتر از خودم خوشم میاد. الان دارم خودم رو تو آینه نگاه میکنم، هیچ ایرادی توش نمیبینم، شاید سلیقه شما نباشه ولی من عاشقشم واقعا. این سوراخی هم که رو فرو رفتگی که رو بینیم هست رو خودم توی بینی قبلیم داشتم و شاید تو فیلم ها معلوم نیست، ولی چون عمل کردم بیشتر به نما اومده و مشکل از دکتر و اینا نبوده و بینی خودمه، فقط کوچیک شده. خیلی دوستش دارم، بی نهایت دوستش دارم و بهترین کاری که کردم این عمل بوده و واقعا باهاش خوشحالم. از طرفی هم خیلی ها میگن که اصلا تغییر نکردی، و بگم که من بینیم فوق گوشتی بوده و 2 سال 1 سال طول میکشه تا بینی اون شکل نهایی چونش بوده، ولی من با این حال اینی که الان هستم و دارم میبینمش تو آینه رو خیلی دوست دارم از چیزی که قبلا بوده، فقط این مهمه، هیچ چیز دیگه مهم نیست و همین دیگه. ماش بهتون، خدافظ.